تراکوستومی یا لوله‌ای که در این قسمت در واقع گلو گذاشته میشه تا تنفس بهتری بیماران داشته باشن. حتما شما این رو دیدین و یا شنیدین. سلام. تراکوستومی لوله‌ای هستش که اغلب در بیمارستان به علتهای مختلف برای بیماران گذاشته میشه تا تنفس بیماران تسهیل بشه. از این طریق اغلب اکسیژن گذاشته میشه یا به دستگاه‌های ونتیلاتور وصل میشن و ساکشن ترشحات ریه انجام میشه. منتهاش اینه که بعضی از بیماران به علت بیماری مزمن، حالا به هر طریقی، با همین تراکوستومی به منزل میرن و از بیمارستان خارج میشن. حالا علت این که این لوله رو میذارن چی هستش؟ ببینین، اول این که بیماری که لوله تراشه داره، به هر دلیلی تنفسش مختل هستش، لوله تراشه میذارن و زیر دستگاه میذارنش. اگر که حالا بنا به وضعیت بیمار و پروتکل پزشک ممکنه بعد از 1 هفته یا بعد 3 روز 4 روز، حالا اون بنا به تشخیص پزشک داره، لوله رو خارج کنن و این لوله تراکوستومی رو بذارن. پس اولا بسته به وضعیت بیمار این کار رو انجام میدن. خب، موارد دیگه هم که اگر میخوایم بگم براتون و خوب متوجه بشین، لایک و سابسکرایب یادتون نره اگر تا اینجا خوشایندتون بوده و به معلوماتتون اضافه شده. مورد دیگه اینه که ممکنه که فردی در خارج از بیمارستان دچار حالت خفگی بشه، در اثر ورود اجسام خارجی به نای دچار خفگی بشه و امکان این که اون جسم خارجی رو از نای بیارن بیرون نیست و در نتیجه اورژانس میاد و تراکوستومی را همونجا انجام میده تا تنفس بیمار برگرد. مورد بعدی این هستش که ممکنه که اسپاسم‌های خیلی شدید ایجاد بشه. مثلا برفرض چه نوع اسپاسم؟ مثلا شما بیمارانی که دچار تشنج‌ها و یا سرهای مختلف، حالا سر شدید داریم، ضعیف داریم، ممکنه که صرع خیلی شدیدی باشه، نتونن تنفس کنترل بکنن و یا تشنج‌های خیلی وسیع نتونن کنترل کنن و مانع از تنفس خوب بشه، میان این تراکوستومی رو انجام میدن. و یا اینکه ممکنه که از بیرون قسمت نای بیمار مورد اصابت قرار بگیره و مجددا تراکوستومی میذارن. از موارد دیگه سوختگی شدید دهان و در واقع نای و مری در قسمت فوقانی هستش، سر و صورت هستش، در این قسمت هم دوباره تراکوستومی میذارن. یک مورد دیگه ای هم که تراکوستومی شایع هستش، بیمارانی هستش که تومورهایی در قسمت سر در واقع این حفره صورتشون دارن و تنفس به خوبی انجام نمیشه، در نتیجه مجبور تراکوستومی میشن. در نهایت هر عاملی که باعث انسداد مجاری تنفسی از این قسمت به بالا، از قسمت گردن به بالا بشه، تصمیم میگیرن که تراکوستومی انجام بشه و مجرای هوایی رو باز بکنن. فقط یک مورد استثنا بود که در بیمارستان ها اگر مدت طولانی لوله تراشه بذارن برای تنفس، خب مجبور میشن عوض بکنن و لوله تراشه رو به تراکوستومی در واقع تغییر بدن. حالا این افراد خیلی هاشون من اینجا براتون مراقبت هایی که افرادی که تراکوستومی دارن رو خدمتتون میگم.
یکی این که دو بخشه. یه موردی که بیمار در بیمارستان تراکوستومی داره، یه مورد دیگه هم اینه که بیمار با تراکوستومی به منزل ترخیص میشه. یه مورد دیگر هم یادم رفته. امکان داره بیمارانی مبتلا به کنسر مری و یا نای هستن و یا فیستول هایی دارن در نای و در واقع مری دارن، در نتیجه پزشک مجبور میشه تراکوستومی بذاره. خب مراقبت در بیمارستان، مراقبت از تراکوستومی در بیمارستان. اولا تراکوستومی رو باید در واقع در جای خودش نه زیاد سفت باشه نه زیاد شل باشه و معمولا تراکوستومی ها یه بندی دارن که دور گردن بسته میشه. باید یه طوری باشه که اندازه یک انگشت زیرش فاصله باشه که به گردن فشار نیاد. اطراف تراکوستومی باید یه در واقع گاز باشه که در ترشحاتی چیزی اگر که باشه توسط اون گاز گرفته بشه. هر روز باید این گاز تعویض بشه، اطراف تراکوستومی شستشو داده باشه، حالا با پروتکل بیمارستان. ولی حالا خیلی ساده اگر من بگم مثلا با یه چیزی مثل نورمالسالین اطراف و گاز رو خیس میکنیم، اطرافش رو در واقع تمیز میکنیم. بعضا دیده شده که پوست اطراف تراکوستومی حالت سوختگی پیدا میکنه، چون اون ترشحاتی که هست ممکنه که حساس بشه و پوست قرمزی پیدا کنه. بر اساس ما نمیتونیم وازلین یا در واقع کرم های چرب بذاریم، چون اکسیژن از اون طریق میگیره و ممکنه که حالت سوختگی بیشتر بشه. در نتیجه طبق تجویز دکتر و یا پزشک داروسازمون، فارماکولوژیستمون، یه پمادهایی رو میزنیم که هم حالت ارتیام بخش باشه، هم اینکه جلوگیری از عوارض ناشی از اون بشه. سعی میشه که باید حتما وقتی که ساکشن میکنیم از سندهای سعی کنیم که سند حتما استریل باشه، چون که داخل در واقع نای ما استریل هستش و باید حتما سند استریل باشه. و با نورمالسالین وقتی که ساکشن میشه با نورمالسالین اون سند رو شستشو بدیم، داخلش رو به خصوص. و اینکه حتما باید نورمالسالین هر روز تعویض بشه. یه موقعی هستش که بیمار ترشح فوق‌العاده‌ای داره و مجبور میشیم که مثلا روزی 2 بار 3 بار ما این نورمالسالین رو عوض بکنیم، اون هیچی. ولی یه موقع می‌بینی بیمار ترشح خیلی کمی داره و این نورمالسالین میمونه، حتما باید اون محلول رو حداقل روزی 1 بار تعویض کنیم. سندها هم معمولا 600 1 بار عوض میشه، ولی باز هم بسته به شرایط بیمار، شرایط بیمارستان و یا دستور پزشک باید این کار رو انجام بده. از مراقبت‌های دیگه تراکوستومی این هستش که حتما قبل از هر غذا تغذیه حتما مطمئن باشین که اون کاف تراکوستومی یا اون بادکنکی که هستش حتما پر باشه، چون اگر که پر نباشه ممکنه که غذا اشتباهاً بره داخل نای، پس اونو حتما پر کن. از این سر کاف رو نباید ببرین، چون باعث آسیب زدن یا سوراخ شدن در واقع تراکوستومی میشه. اگر که اشتباهاً این اتفاق افتاد حتما فوراً به اولین مرکز درمانی مراجعه کنید. مواظب باشین که تراکوستومی خارج نشه و اینه که پتو یا امثال هم موقعی که دارن استراحت میکنین پتو یا امثال هم روی تراکوستومی قرار نگیره، چون که ممکنه که اتفاقات ناخوشایندی بشه.
و اینه که به دور از گرد و غبار باشیم. به خاطر همین من میگم که حتما و یا به دور از جاهایی که حشره زیاده، به دور از در واقع اینجور جاها باشیم. و اینکه حتما هر گونه تغییر و تحولی در تنفستون ایجاد شد سریعا به پزشک مراجعه بکنیم. و اینه که اگر که همونطور که دوباره گفتم، اگر که حس کردین ترشحی گیر کرده داخل تراکوستومی و نمیتونید تنفس بکنید، اینه که حتما به اولین مرکز درمانی مراجعه کنیم. و هر ساکشن هم باید مراقب باشین که بیشتر از 10 ثانیه اگر که کسی مجبور شد توی خونه خودش انجام بکنه 10 ثانیه بیشتر طول نکشه. و اگر که توی خونه دیدین که ترشحات خونی هست، معمولا سریعا 2 cc آب مقطر استریل به تراکوستومی بریزین و اینکه تا خونریزی کنترل بشه و ساکشن کنین خیلی و بکشین. اون 2 cc رو نباید بذارین توی در واقع اون 2 cc حالت شستش رو میده که خون نمونه اون تو. بعد از هر ساکشن که تو خونه انجام میدین، حتما اکسیژن با غلظت بالا برای چند لحظه بگیرین و بعد اکسیژن معمولی 3 لیتر معمولا پزشک بهتون میگه که چه کار کنیم. و اینه که اگر که این خیلی مهمه که در حین ساکشن باید بیمار رو فرد سرفه بکنه و ترشحات انباشته نشه تا این خلط‌ها خارج بشه. و اینه که باید در صورت بروز هر گونه تب و یا افزایش ترشحات چرکی سریعا به مرکز درمانی یا پزشکش مراجعه بشه. اگر که در واقع اون لوله تراکوستومی در واقع فلزی نبود و از جنس‌های دیگه بود، باید هر 5 تا 7 روز یک بار تعویض بشه. بازم بنا به اون پروتکلش تراکوستومی باید اون رو انجام بده. و اینکه دوباره بهتون تاکید میکنم که برای اینکه در واقع اطراف اون زخم یا تراکوستومی تازه بمونه، از مواد مرطوب کننده روغن اصلا نزنید، چیزای کرم های روغنی نزنید، چون خودش وقتی که فردی اکسیژن میگیره همون اون در واقع کرم روغنی که میزنه، کرم چربی که میزنین باعث سوزوندن در واقع پوست میشه. همین دیگه. ایشالله که خوشتون اومده باشه و سلامت و پیروز باشین. از نکات دیگه تراکوستومی که میخواستم بگم اینه که صاف به پشت بیمار نخوابه به هیچ وجه و حالت حداقل درجه‌ای که بیمار به خودش میگیره که بخوابه 30 درجه است. ما بین وقتی که بیماری که تراکوستومی داره 30 تا 45 درجه باید سرش بالا باشه و این خیلی برای بیمار مفیده. موقع ساکشن کردن دستگاه رو نباید روشن باشه، باید خاموش باشه یا اون لوله ساکشن رو خم بکنیم، لوله رو بکنیم داخل نای و بعد به حالت روشن کنیم، به صورت دورانی این لوله رو بکشیم بالا. اگرم که میبینیم سفت به بنبست خوردیم یا اصطلاحاً بلاک بود، فشار ندیم، چون که ممکنه که اون خلط‌ها غلیظ شده باشه. وقتی که فشار میدیم، ضربه میدیم، اون خلط‌ها رها میشه و میره داخل ریه و اینا گیر میکنه و مشکلات عدیده‌ای رو پیش میاره. حالا توی خونه باید چی کار بکنیم؟ توی خونه وقتی که البته اینو بگم که
قبل از اینکه بیماری مرخص بشه آموزش‌های لازم توسط پرستاران بخش و یا پزشک داده میشه. ولی اینجا چند نکته رو خدمتتون میگم. اولا باید یک روکش نازکی داشته باشه وقتی که بیمار میره بیرون و حتما باید یه چیزی روی حالت دستمال گردن به این صورت گره به پشت زده بشه و روی تراکوستومی افتاده بشه که احیانا اجسام خارجی یه دفعه وارد تراکوستومی نشن. ساده ترین اون میتونه مثلا مگس یا پشه یا هر چیز دیگه ممکنه که بره داخلش. پس یه دستمال گردن اینجوری به حالت میبندیم، سفت نباشه، آزاد باشه و جلوی تراکوستومی باشه. دوم اینه که هر روز اطراف تراکوستومی حتما شسته بشه و اینه که حتما بخور سرد توی محیط باشه، بخور گرم نباشه، چون بخور گرم باعث میشه که در واقع ریه ها ملتهب تر بشه. بخور سرد مناسبه که التیام بخش هستش. ضمن این که حتما اطراف شستشو داده بشه، اطراف در واقع این محل تراکوستومی چون ترشحات خارج میشه حتما شستشو داده باشه، تمیز باشه حتما. و اینکه معمولا اینطور افراد صدایی ندارن و یا خیلی ضعیف دارن و اکثرا با این انگشت نگه میدارن و صحبت میکنن و حالا بستگی به این داره که مثلا نوع جراحیشون. یه موقع میبینی تومورهای حنجره دارن و با این تومورها مجبور میشن تراکوستومی بذارن و خب این تراکوستومی بعد از مدتی میبندنش، ولی تو اون مدت مثلا با این انگشت صحبت میکنن و صداهای خیلی مبهم و یا در اثر گفتار درمانی بهتر میشه. پس مراقب باشین که تراکوستومیتون دچار اختلال نشه و ضمن این که در خونه حتما مراقب باشین دچار عفونت نشین و اگر فردی که دچار سرماخوردگی هست یا هر گونه عفونت یا حتی اینکه ممکنه که خودتون سرماخوردگی پیدا کنین، خیلی راحت از اینجا چون محیط ریه به بیرون باز هستش خیلی سریع عفونت میکنین. یه نکته مهمی که الان یادم افتاد اینه که وقتی که حمام میگیرن افرادی که تراکوستومی دارن در منزل حمام میگیرن اینه که حتما گردن به این صورت باشه، چون وقتی که صاف باشه زیر دوش آب هستن این آب میره روونه ناخودآگاه از صورت میاد و روونه خود تراکوستومی میشه. پس موقعی که حمام میکنی گردن به این صورت باشه که آبی داخل تراکوستومی نشه. بعضی ها میگن که بهتره که یه پوششی بذارن اینجا که آب نره، ولی که بهترینش همین هست گردن پایین باشه که آب داخل تراکوستومی نره. و بعد از اینکه از حمام خارج شدین از دور همینجوری سریع یا با حوله سعی کنین سریعتر خشک بکنین و یا از دور با سشوار سر و گردن و اینا رو نسوزونین وقتی که سشوار میکشین. به خاطر همینه که من توصیه نمیکنم، چون ممکنه سشوار رو اینجوری کنیم بسوزه. و خشک کنین با دستمال، خشک کنین که آب داخلش نره و خیلی حواستون باشه که عفونت از این طریق وارد نشه. خیلی ممنون، امیدوارم که خوب و خوش و سلامت باشید.